سفید دستی نپوش کالای سیاره سفید دستی مپوش دومار یلک و گیلا چرا؟ ای چی رقمه چکاره با گپش نویدون چنان خود بکن خوشه به چنان تو به چیز نمان میخلم چی گفت؟ خبر جدیدی گیلک شده می بچی در روزی خود بدی به بالی دختر یک مای نورالله اینا رو با هم عوض کنی نورالله میگه که من چون ایتن من نمامو بالاخره دختر ما چون زن من دختر نمایه ما چه منه تو چیزه بیا اگه تو پسری داری چیز کن پسر خود بده به من ما دختر خود میدم به تو عوض بدل زن نورالله گیلک بیا ماده به سرا شما دختر بیاده؟ ها خوار تو به من زن یا خوار ما به من زن زن به همین گپار گیلک بگو اینا نکنه جلو روی من پیار مگو برو بری دوماد مگی لک بگو این کار نکنه که به گردال ما بند باشه دیگه اگه میول به این نون پیا جلو این کار گناه هم داره این لک تو دختر بدی پسر بشونی این کارا خوب اینیه تو زنگ بزن خوب چی گفته؟ دختر خود نیلیلا بیاورده؟ زن نیلیلا دختر خود بیاورده نیلیلا گفته بابا جان نیلیلا داد کرد نیلیلا اشتباه کرد نیلیلا گفته 100% پیش گیرمون نیلیلا میکنه نیلیلا خیلی آدم درستی سبیه چه کار میکنی جنگی دگه چی حالا بگم تو چک کن دیو نده خواسته چک کن الو اشتنی زده ده جانجر اختیار هستی جانجر خیریت اشتنی پسر مه اشتباه کرده بد کرده رضایت تو به رضایت من اگه میفهم کاکاه رضایت شما دو نفر بینیه ما هم هستی پیار من هسته مدر من هسته بعد این تا به خدا بابا گفته اگه زمینده ای کار نکنه دگه به زندگی نمیگه دختر من دیام پیار جونو آخه نه نگو شیر سیزی خوبری و محیل نمیگه آره چلی بل میزنی اکامو چه ماری دیدم چی اون دیگه یک میکشم طور نمیگم اکه حالا زن لیلا میگه گایه بیری کو کبره تو چپ کن حالا تو رازی نی تو چپ کن همه گوشیر بزی به فس میگم با همه چی میگم به بلنگو بزی گوشیر که من بشت بره آیفون چی؟ بره فیفون بزنم که بره فیفون که بشنم زن لیلا الو اهو چاوکی قد شده لیلا نیمه خوشون نی پیار من نیمودن بابا او گفته به 10,000 اشتباه کرد غلط کرد این کارا گناه داره هم تو هم اشتباه کردی نیرولو هم اشتباه کرد الو میشنوه سلام علیکم خاله جان شما خاله جان گپ نزنید که صدا شما نامحرمه میشنوید صدا خاله جان شما به جان پیار و مادرمون سعی کنیم شما کار خوبی نمیکنیم شما میاییم به چی شاهزاده مرکز نوک مثل با مقبولی خوب مثل پیار خوده شوف با مقبولی خوب مثل بابا خورم خاله جان سعی کنیم ما خنده با واسطه که عکابی آمده ما به شما نمیگم ککیم عکا ما رو بدیدم مثل که چیز به مقبولی خود مثل پیار خونه و مثل ماما خونه یعنی جوانی ما 2 نفر عکا داره بالاخره سعی کنیم حالا ما درسته ما بی شرم عیاییم شما زن نیرولا بسته شما ما بشنی شما که شرم عیا داریم زن لیلا
بچه من بچه شاهزاده خود من جمع کردم دارد میشه به کیک و کلوچه مال 2 کیلو گوشت گوسفند بمی داره زو بخورده. من با مادر بزغاله کشتم که 1.5 کیلو گوشت کرده. خاله جان من نلیلر ببینم من میگم برای اگه صدا من میشنم چی شدم؟ بده من بات کرده باشم که خودشی تو گرد داده باشم. من شو چون من خاطر گذار که من دختر نمایم، من زن من دختر نمایم. پسری داری تو بیا بده ایواز کنیم، گناه داره. خدا مار نمیبخشه. من نمیفهمیدم، من بیاقل میدم آنه اماله میگی تاریخ را گل سیاه کنم. درسته؟ خدا حافظ زمین دیر بیدو که اصلا بلا مرغ مرده. پیارت نمیگه بگو پیاخ بگو محمدی دو میگم مرتا که شفتر فروشی نیلولا بیامن اینجا دختر خود میاره اینجا دختری از زن گنده تر به قیافه خود درسته پسر ما به من رفته با ماما خود رفته با مقبولی خود کجا میریم بابا چیکاره؟ همین که من برات آمده بودم. کجا؟ سیکو نورالله دختر داره مایه خودی گیلک ایواز کنه دختر خود بده گیلک بده بچه عزیز بستان ایواز کنه تو تا حالی کار دیده بودی؟ ای کی گفت کی گفته بابا ای چرید ای چکاره ای چی گفته چرید دوماد ما خوار میت دیونه جون خوش شدم اینا من دیونه شدم در گرفتم کی ما این واسه شاهزاده من بده برام دختر چه نورالله بابا سعی کنیم من به شما چی میگم دختر فرزند که شد دختر و پسر چی داره ای خیر بینی که تو دختر خود بده من بچه خود میده حال کی تو حال ای تا کاری بکرده که دختر خود عوض کنه خو اینا به تعمیدی کلون میشن صبح کمینا کلون میشن مردم دی بر داره با بچه گیلک میگه که میگم پیار تو گیلک به دختر نورالله میگم پیار تو نورالله ای چه کار میشه دیگه آخه خیر از این که بابا گناه داره من میگم گناه داره این کار کسی نکرده میری به سراب خوار خو میگی خوب که بابا کو بگو بابا بیای خوب پست شما هم از گیلک هم مطور میکنه که بابا کو نواسی من نیه از سراب بیروش بابا کو پست نور میکنه من نمیگذارم بابا من نمیگذارم کجیر نزایی که دمو عقل نمیکشه در مثل تو گفت بگو بابا گفته با خدا بیام دیگه این گپ به دهن خون نیارین که اگه گفته بابا گفته بیام بابا کو پست هر دو تا شمار میکنه همه دوماد مکه ساده بی عقل خوار من هنوز خودی مو بفتاده پاک حافظی و پیچ شده برفته ولات کار کن بالاخره بابا زودتر برو خوبه بابا من میرم من از اینو میرم میتونه نزدیکتر شما برای مثلا تشویش نکنیم برو که من دیونه شو نمیذارم این دیونه نوسه من از سرا بیرون میکنم من تیار میکنم من میچرخه با تکلیف اعصاب شما پس میای سر جا خوب زودتری بابا به جای دیگه نری بری حتما من برام میرم دلجام باشیم بله رمضان بله بیا بیا بابا بیا که یک کلمه دیگه یاد ما برسید بابا نگاه کو بابا بگو پیاتو گفته که بیام به سرا اگه بند و خنداق نواسم ایواز شده بود انا وقت من میدونم شما بابا جو شما تشویش نکنیم بریم به سرا هم مشکل بابا جو همه زودتر بریم اون نواسه بند دل منه بریم بریم به سرا بریم سرا هم نستگیم بریم به سرا بریم یک پیاله چای بخوریم که اعصاب شما آروم شه بریم نرسیم باسته که به زمین خاطری ازی هرچی شما رو بستا میکنم تا میرم باز میبینی یک بغل تایفته نورالله بیا پی که من خودتو گپ جونم نگو سلام علیکم مونده نباشه نه سلام نی علیک نگو تو دختر خو می بدی بالیم و نواسه شاهزاده مکتوب ببری
ماما جان قال مقال نکنیم و قراری گپ زنیم. مردم چی میگه؟ آخی سر زمینای او برون زمین دارم کار میکنم، مردم میگه خودم چه کار بشده که نقال مقال میکنم. به قراری هم گپ فیصله همین که مبدأن تو بزنه که دندونا تو خون داره. به خاطر چی؟ به خاطر چی؟ من همون نواسه خود به مملکت ها تو می بله همون دختر خود عوض کنی بعد که گیله که گفته کرده. ماما شاگل دختر خور من نگفتم، گیلدک آمدک گفت دختر خدا به تو دختر داد بده به من خدا به من بچه داد میدم به تو. اون نمیفهمه. تو که میفهمی این کار دگم بدیده بدی ای دگم این کار بشده که دختر بدی بالا بچه. خب خود گفت من نمام بچه نمام دختر ما. گفتم خب اگه خدا من دختر داد نمیدم برای تو، به خاطر از اینکه مثلا تو دختر دارم ما بچه ندارم. ما همین تو خودی هم دگر گپ زدیم خلاص کلاک کنده شد رو برای میگم هم کاری که خدا به تو بده از اون ناراضی. نه چرا بگم ناراضیم؟ خب چرا تو این کار میکنی؟ ها؟ اب تو که اون نمیفهمه تو که میفهمی تو چرا کار میکنی؟ خب او همین چند دفعه خان مرگی بخون 100 دفعه گفته باشه. یار ماما شاگل آن مرد تیر که ما برم یک کلمه گپ بیا گودای بزنم مرد بس بگه